سلام، به آشپزخونه آبی من خوش اومدید. امروز میخوام یکی از غذاهای خیلی پرطرفدار ما ایرانی‌ها رو برای شما آماده کنم. این غذا کتلت هستش. مطمئنم که همه خانم‌های عزیز طرز تهیه کتلت رو بلد هستن، ولی خب گاهی وقتا موادی که مصرف میشه تو مایه کتلت فرق میکنه. برای کتلتی که من درست میکنم، من همیشه نیم کیلو گوشت چرخ کرده میذارم. سعی میکنم که کم چربی باشه، در حدود 3 تا 4 عدد یا همون در واقع همون مقدار گوشتمون. نیم کیلو هم سیب زمینی، بستگی به سایز سیب زمینیاتون داره که معمولا 3 تا متوسط یا 4 تا کوچیک کافی هستش. یه دونه پیاز متوسط و رمز مال من که هیچ وقت وا نمیره 3 عدد تخم مرغ کامل هستش. اول از همه سیب زمینیامون رو باید بذاریم کاملا آبپز بشه و بعد برای که تو وقت صرفه‌جویی شده باشه من از قبل پختم و آماده هستش که رنده کنم. سیب زمینی‌ها رو رنده می‌کنیم. باید بذارین کامل بپزه سیب زمینیاتون و سعی کنین که خنک بشه که بتونیم به راحتی رندش کنیم. خب این دوتا. و تو این مرحله گوشتمون رو به سیب زمینی‌های رنده شده اضافه میکنم. من دستکش پوشیدم چون که این کار رو باید با دست انجام داد و خواستم این مقدار بهداشتی باشه. وقتی که گوشت و سیب زمینیمون رو کاملا با هم مخلوط کردیم، پیازمون رو رنده میکنیم. فکر میکنم کافی باشه. خیلی هم پیاز تندیه. شنیدم که میگن اگر یه کبریت رو آتیش بزنید و بذارین کنار دستتون باشه، باعث میشه که چشاتون کمتر بسوزه. پیازمون هم مخلوط میکنیم با گوشت و سیب زمینی. هرچی بیشتر بتونید مخلوط کنیم باعث میشه که وا نرسه کتلتتون. نمک و فلفل هم قاطی میکنیم به میزانی که لازم هستش. من یه قاشقم زردچوبه، خیلی کم، زیاد نمیزنم چون خیلی مزه رو عوض میکنه که خیلی بزنید. ببخشید این پیازش خیلی تند. الان تخم مرغامون رو دونه دونه بهش اضافه میکنیم. 1 عدد، 2 تا و 3 تا. من تازگی 2 تا گربه خریدم آوردم، هنوز خیلی کوچیکن و هر وقت من مشغول آشپزی میشم اینا میان زیر دست و پای من. خب به من کاری ندارم. مایه‌تون ممکنه به نظر خیلی سفت به نظر نیاد، ولی هرچی بیشتر اینو مخلوط کنید این سفت‌تر میشه و بهتره که بذارین 1 رو 20 دقیقه توی یخچال بمونه قبل از اینکه بخواید سرخ کنید. این از مایه کتلت ما. خیلی غذای آسون و فوری هستش برای خانمایی که کار میکنن میان خونه. حتی میتونین از شب قبل اینو درست کنین بذارین تو یخچال و وقتی که اومدین خونه فقط سرخش کنید. بسیار خوب. نمک بیشتر بزنم. این هم از مایه کتلت ما. یکم صبر میکنیم تا این خودشو بگیره، بعد من نشون میدم که متدی که من سرخ میکنم به چه صورت هستش. الان مایه کتلت ما آماده است برای سرخ کردن. برای سرخ کردنش ما احتیاج به روغن داریم و برد کرامز یا همون نون سوخاری فکر میکنم گفته میشه
که بر اطراف کتلت به کار میبرم. روغنمون رو میریزیم تو مایتابه و میذاریم گرم بشه، ولی خیلی خیلی داغ نشه. یه مقدار قابل توجهی روغن احتیاج داریم. برای اینکه کتلتاتون همیشه یه سایز در بیاد، من وقت تو دستم درست نمی‌کنم. با یه قاشق اندازه میگیرم، میذارم تو نوسخاری، اطرافش آغشته بشه و با یه چاقو سعی میکنم دو طرفش رو یک سایز در بیارم به این شکل، حالت مثلث. اینطوری هم قشنگتر میشه تو دیس، هم مال همه تقریبا یه اندازه میشه. سعی کنید چند تا با هم آماده داشته باشید که تو روغن که میخوایم بذاریم مایتابتون پر بشه، خالی نمونه مایتابه. زیاد هم لازم نیست دور و برش رو نون بزنید، چون نونا تو روغن میسوزه اگه زیاد باشه و رنگ کتلتتون سیاه میشه. ببینید تقریبا همه یک سایز و یک شکل هستن. اضافه نون رو از روی کتلت‌ها بردارید. برای اینکه ببینید روغن تو به اندازه کافی داغ شده یا نه، یه مقدار نه هنوز ببینید داغ نشده، یه مقدار نون بریزین، مشخص میشه که روغن تا چه حدی گرم شده. خیلی غذای آسونیه. من یادم بچه‌هام که کوچیک بودن، در حدود 5-6 سالشون بود، اینا هر سال یه روز اینترنشنال دی داشتن یا همون روز بین المللی. بعد همه مادرها از کشورهای مختلف بودن دیگه توی این مدرسه. هر مادری غذای مخصوص یه غذای انتخاب میکرد کشور خودش و اون روز میآوردن همه با هم شیر میکردن. من یادم که همیشه کتلت میبردم و کتلت‌ها رو خیلی کوچیک درست میکردم برای هر کلاس دخترم و پسرم 50 تا برای هر کدومشون درست میکردم میبردم که هیچ وقت هم اصلا نمیموند. همه خیلی دوست داشتن. یه خانم ایرانی دیگه هم بود که ایشون همیشه تحچین درست میکرد، ولی تحچینا رو به شکل‌های کوچیک کوچیک میبرید که بچه‌ها بتونن راحت بخورن. البته این مسئله مال خیلی وقت پیشه، 20 خورده سال پیش، ولی خب یادش بخیر. زیادم پر نکنید مایتابه رو که بتونین راحت برش گردونید. برای اینکه بتونین راحت برگردونین همیشه دقت کنید که یه طرف کتلتتون یکم سفت شده باشه، پخته باشه، که بدون اینکه به هم بخوره بتونین برش گردونین. الان یکم زوده و کم سخته. تا اینا سرخ بشن من چند تا کتلت دیگه هم درست میکنم که آماده باشم. وقتی که اینا رو در آوردم سری بعدی رو بذارم. اگه دیدین روغنتون سیاه شد وسط کار، اصلا عوض کنین مایتابتون رو، یا اون روغن رو خالی کنین و روغن تازه بریزین که رنگ کتلتتون همیشه طلایی و خوشگل باشه. ببینید به اندازه طول چاقو هر دو طرف کتلت رو من سایز میزنم به این شکل. ببینم این نه هنوز زوده. یه مقداری صبر کنیم. در حدود هر کدوم فکر کنم 4-5 دقیقه بیشتر طول نکشه که سرخ بشه. نکنید یه طرفش داره سرخ میشه، ولی تا مطمئن نشدیم بر نگردونیم چون وامیه. شعله‌مون هم رو خیلی زیاد نذارین چون کتلت‌ها میسوزه قبل از اینکه توش پخته بشه. یه شعله متوسط بذارید، نه خیلی پایین و نه خیلی زیاد.
یه مدل دیگه هم کتلت قدیما خونه ما درست میشد که مایش همین بود، ولی وسطش مادرم اینا تخم مرغ رو آبپز میکردن، خورد میکردن با جعفری و میذاشتن لای کتلت و به همین شکل سرخ میکردن. ببینید الان یه طرفش کاملا طلایی شده که ما برمیگردونیم. با یه چاقو کمک بگیرید که وا نره. همه‌شون تقریبا یه سایز و یه شکل هستن. صبر می‌کنیم طرف دیگرش هم سرخ بشه، بعد در میاریم تو دیسمون میذاریم. من همیشه توی دیس اضافه یعنی جدا میذارم، زیرش هم دستمال آشپزخونه میذارم که روغناش کشیده بشه و بعد جابجا میکنم به دیسی که میخوام سرو کنم. یه جای دیگه هم باشه که من یه دونه بذارم. خب دیدین چقدر آسونه کتلت در عرض نیم ساعت هم مایش درست شد و هم داره سرخ میشه. یعنی شما زیر 1 ساعت میتونین یه شام یا نهار خیلی خوشمزه و آسون بر خانواده‌تون درست کنید. به جای نون میتونید از پانکو هم استفاده کنید که خیلی اون ترتر میکنه. پانکو چیز ژاپنی هستش که فکر میکنم اشتباه نکنم داشته باشم که بهتون نشون بدم. نه، اگه دوست داری میتونی از پانکو استفاده کنی یا من خودم ترجیح میدم به این. خیلی از خانومان با آرد درست میکنن ولی من خودم از همه بیشتر همین نون سوخاری شده رو خودم بیشتر از همه دوست دارم. اجازه بدید پس من دیسمو بیارم. ببینم طرف دیگه هم سرخ شده یا نه. یکم 2-3 دقیقه دیگه آماده میشم سری اول. دیگه من همه رو سرخ میکنم. وقتی که آماده شد در آخر بهتون نشون خواهم داد که چطوری میتونین سروش کنین. خب سری اول کتلت هامون آماده شد. من اینجا یه دستمال آشپزخونه گذاشتم که روغن اینو بگیره و وقتی که میخوام سرو کنم که میذارم توی یه دیس دیگه. اوکی. این یکی هنوز سرخ نشدن. سری بعد رو میذارم و بعدم بهتون نشون میدم. خب عزیزان من کتلت ما آماده شده. دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره و یا هر چی که تو خونه دارین چجوری بخواین تزیینش کنین. من با یه تخم مرغ آبپز و جعفری و چند تا گوجه فرنگی کوچیک اینو تزیین کردم. ولی خب دیگه این بستگی به خودتون داره. امیدوارم که از رسیپی من خوشتون بیاد و حتما امتحانش کنید و مطمئن باشید که نه وا میره و نه خراب میشه، همیشه هم درست در میاد. نوش جون باشه. ان شاءالله تا برنامه بعدی. فعلا خداحافظ.